بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. والفجر واللیال العشر والشفع والوتر واللیل اذا یسر هل فی ذلک قسم لذی حجر. سوره مبارکی که علم بالغلبه او فجر است، یعنی یذکر فیها الفجر، این با چند سوگند شروع می شود. یک، و این سوگندها به حسب ظاهر یه امر عادی است. دو، ذات اقدس اله از این سوگند به عظمت یاد می کند و می فرماید برای مردان عاقل و خردمند این سوگندها کافی است. این سه. بعد اون چه که در جهان به عنوان ظلم رخداد تلخ تلقی شد ذکر میکند. چهار، کیفر الهی را که به حیات اونا خاتمه داد. پنج، اومد معیار ارزش و سعادت انسان را که بحث عمیق انسان شناسی ذکر میکند. این شش. در بخش پایانی هم باز از باب رد العجز الی الصدر به بحث کیفر دادن به ظالمان میپردازد. بخش کوتاهی از تفسیر این چند آیه صدر امروز مطرح میشه. بعد به اون مسئله اساسی میپردازیم و در روزهای بعد هم به مناسبت‌هایی از این قسم‌ها سخن به میون خواهد آمد. ذات اقدس اله به فجر و همون بامداد سوگند یاد کرد. مستحضری که در فقه فجر صادق دارند و فجر کاذب. فجر شکافتن، گاهی این شکاف عمودی است، گاهی افقی. شب که به پایان میرسد، در پایان شب بخش پایانی سحر که به صبح نزدیک می شود، یک نور عمودی از افق به طرف بالا می آید
که این که ذنب سرطان، ذنب یعنی دم به گرگ، ذنب سرطان، این یک نور عمودی نه افقی، عمودی از کرانه غرب بالا میاد. این صبح کاذب است که هنوز شب باقی است، وقت نماز صبح نشده و فجر کاذب است. بعد از چند دقیقه این نور عمودی که از کرانه غرب بالا آمده به طرف آسمان در گستره افق شرق پهن می شود. این می شود فجر صادق. اگر کسی خوب دقت کند 2 نوار سیاه رنگ و سفید رنگ در کرانه شرق هست. اون نوار سفید رنگ پایین است و اون نوار سیاه رنگ بالاست. اون نوار و مرز سیاه رنگ که بالاست اون کرانه جزء شب است و این نوار سفید رنگ که زیر است که سراسر افق را روشن کرده است، این اول روزه، این اول فجر صادق است که واقعا نماز صبح. این رو بهش میگن فجر صادق که افقی است نه عمودی و سطح این کرانه شهر را روشن کرده است. بالای او یک نوار سیاه رنگی است که امتداد دارد و اون شب است. اون چی که این مطلب را به صورت شفاف و روشن و ریاضی بیان کرده است همون آیات سوره مبارکه بقره درباره روزی گرفتن است که حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط، خیط یعنی خیط، 2 نوار سفید رنگ وسیع یکی هم سیاه رنگ وسیع در کرانه شرق است. یه ریاضیدان افق شناس کاملا این 2 نوار را می‌بیند. پایینی کاملا سفید است و وسیع، بالایی کاملا مشکی است و بالا. تعبیر قرآن کریم نگه اگر ستاره شناس بودید، اگر آدم بفهم بودید، اگر آدم افق شناس بودید، اگر آدم ریاضیدان بودید، اگر یه مقداری درباره افق فکر میکردید، این 2 نخ میدیدید. فرض این نخ پایینیه، اون بالایی شب، این پایینی صبح. حالا که تبین روشن شد این 2 نخ اول نماز صبح و اول امساک کردن کل و وشرب و حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر. گاهی ذات اقدس اله از این به عنوان فجر یاد میکنند، گاهی به عنوان و صبح اذا تنفس یاد میکند، میگه نفس میکشد از تاریکی شب در آمده. گاهی به عنوان و صبح اذا اسفر، اسفار وقت یعنی روشن شدن. این شب پرده گذاشته روی تمام این افق، همه جا رو تاریک کرد. و لیل اذا یغشا، او غاشیه دارد، پرده دارد، پرده تاریکی را روی اون افق پهن میکند، همه جا بشه تاریک. اما صبح شفاف میشود. و صبح اذا اسفر یکی، و صبح اذا تنفس، نفس کشید از تاریکی در آمد، 2 شکافت این افق تاریک را شده فجر. محمود این برای آدم بفهم کافیه. کسی ریاضی ندونه، آسون ندونه، زمین ندونه، ستاره شناس نباشه، ماه شناس نباشه، عادی باشه، برای اون حرف نمیزنیم. اما هل فی ذلک قسم لذی حجر، عقل را عقل گفتند طبق بیان نورانی پیغمبر صلی الله علیه وسلم. فرمود برای که هم در بخش اندیشه وهم و خیال را اغال می کند، هم در بخش انگیزه شهوت و غضب را اغال می کند، رام می کند. اغال اون زانوبنده که جلوی چموشی رو می گیره. این که گفته شد با توکل زانوی اشتر رو ببند، اون زانوبند شتر چموش رو میگن اغال. این روایت نورانی از پیغمبر صلی الله علیه وسلم نقل شد که این شتر چموش در درون خیلی ها هست. خیلی ها به جای تعقل گرفتار وهم و خیالن، 2 بخش علم و اندیشه.
خیلی ها در بخش عدل گرفتار شهوت و غضبند تو بخش انگیزه. این زانوی شهوت و زانوی غضب، این دو زانو برای شتر چموشی میکند. فرمود عقل را عقل گفتن که این زانو را ببنده، اغال کنه، در بخش شهوت این، در بخش غضب اون، در بخش وهم این، در بخش خیال اون. این بشه عقل. و اگر کسی هر چه خواست گفت، هر چه خواست کرد، این عاقل نیست، برای اینکه زانوبند ندارد، اغال ندارد. عقل را نهیه گفتن که فرمود لأول نها، این نها جه نهیه است. نهیه یعنی نهی از منکر میکند، از زشتی باز میدارد. عقل را نهیه گفتن. عقلا را اولوالنها گفتن، چه اینکه اولوالالباب گفتن. عقل جلوی آدم رو میگیره دیگه. این امر معروف دارد، نهی از منکر دارد. هیچ کسی بهتر از خود آدم حافظ خود آدم نیست. این عقل را داده که انسان را از خطر حفظ بکنند دیگه. از عقلا در قرآن کریم با اولوالنها و مانند اون یاد میکند، برای اینکه اینا نهیه دارند، نهی از منکر دارند. هم تهجیر از اینجاست، هم هجر از اینجاست. تهجیری میکنند یعنی چی؟ یعنی دیگری رو منع بکند دیگر. هجرم به معنی منع است. هجرم از اون جهت تهجیر کردن به معنی منع است. فرمود اگر کسی عاقل باشد جلوی بی حیثیتی خودش میگیره. همین. فرمود اگر کسی ذی هجر باشد میدوند این قسم ها چقدر سنگینه. ما به نظام قسم خوردیم. مگر ممکنه کسی شب خلق کنه؟ مگر ممکنه کسی روز خلق کنه؟ مگر کسی ممکنه سحر بیاره؟ مگر ممکنه کسی صبح بیاره؟ این نظم دقیق ریاضی در اختیار کیه؟ اونقدر این نظم دقیق است که شب آیت حق است، روز آیت حق است. و جعلنا اللیل و النهار آیتین فمحونا آیت اللیل و جعلنا آیت النهار مبصرا لا الشمس ینبغی لها ان تدرک القمر و اللیل سابق النهار. همشون با نظم دقیق ریاضی است. اگه یه ریاضیدان تحصیل کرده دقیق باشه، هم خسوف کسوف 1000 سال قبل رو وجب به وجب میتونه استخراج کنه، هم خسوف و کسوف 1000 سال بعد را. از بس این عالم منظم است، از بس دقیق است. این خداست. فرمود یه آدم عاقل میفهمه که ما داریم به چی قسم میکنیم. الحمدلله رب العالمین. بوی بهش میوزد از کربلای تو، بوی بهش میوزد از کربلای تو. ای 100,000 جان گرامی فدای تو. السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله. السلام عليك يا وارث نوح النبي الله. السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله. السلام عليك يا وارث موسى كليم الله. السلام عليك يا وارث عيسى روح الله. السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله. السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين عليه السلام. السلام عليك يا ابن محمد المصطفى.
السلام عليك يا ابن علي المرتضى. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء. السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى. السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والوتر الموتور. أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين. فلعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. يا مولاي يا أبا عبد الله، أشهد أنك كنت نورا في الأصلاب الشامخة والأرحام المطهرة، لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك من مدلهمات ثيابها. وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المؤمنين. وأشهد أنك الإمام البر التقي الرضي الزكي الهادي المهدي. وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وأعلام الهدى والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا. وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أني بكم مؤمنون وبإيابكم موقن بشرائع ديني وخواتيم عملي، وقلبي لقلبكم سلم وأمري لأمركم متبع. صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم. بأبي أنت وأمي يا ابن رسول الله. بأبي أنت وأمي يا أبا عبد الله. لقد عظمت الرزية وجلت المصيبة بك علينا وعلى جميع أهل السماوات والأرض. فلعن الله أمة أسرجت وألجمت وتهيأت لقتالك يا مولاي يا أبا عبد الله. قصدت حرمك وأتيت إلى مشهدك. أسأل الله بالشأن الذي لك عنده وبالمحل الذي لك لدي أن يصلي على محمد وآل محمد وأن يجعلني معكم في الدنيا
همونطور که عقل اقتضا میکنه و همه ما این تجربه رو داریم که در دوران جنینی اولیه، اون زمانی که نوزاد جنینی در رحم مادر هست، مادر چطور مراقبت میکنه که چه کاری بکنه، چه کاری نکنه، چه چیزی بخوره، چه چیزی نخوره، کجا بره، کجا نره، و دائم تحت نظر دکتر هست. این معاینه ادواری از مسائل لازم هست برای کنترل صحت و سلامتی نوزادی که داره در رحم مادر رشد میکنه از لحاظ جسمی. همین معاینه ادواری برای روح انسان هم در رحم دنیا لازم هست و این مناسبت هایی مثل محرم، مثل ماه رمضان، مثل سفر، این مناسبت ها برای همین معاینه ادواری انسان نسبت به روح خودش هست. وقتی در جلسات روضه ابا عبدالله آدم شرکت میکنه یا در جلسات دعای ماه رمضان شرکت میکنه، این که چقدر تونسته ارتباط معنوی پیدا بکنه، چقدر تونسته با ابا عبدالله یا با امیرالمؤمنین یا با بزرگانی که مجلس به مناسبت اونها تشکیل میشه، چقدر تونسته ارتباط روحی برقرار بکنه. خود همین یک کنترلی هست نسبت به اینکه آیا اعمال ما، رفتار ما به گونه‌ای بوده که بتونیم از لحاظ روحی این پیشرفت رو داشته باشیم یا نه. لذا بزرگانی مثل مرحوم ملکی تبریزی میفرمایند که گول حالی که ذکر بدون مراقبه برای انسان می آورد رو نباید خورد. اگر کسی اصلا مراقبتی از خودش نداره، کشی که نفس نمی کشه، مراقب چشمش، مراقب گوشش، مراقب واردات قلبیش نیست، این اگر در مجالس ابا عبدالله شرکت بکنه علل قاعده نباید معنویتی به او به دست بده. اما اگر هم معنویتی پیدا کرد، مرحوم آقای ملکی تبریزی می‌فرماید گول این حالی که ذکر بدون مراقبه برای انسان می‌آورد رو نباید خورد. گول حالی که ذکر بدون مراقبه برای انسان می‌آورد رو نباید خورد.